نمایش بده فانکشن سلکت در واقع سوشال و در نهایت دابل کان و کانکت ویدیو دابل کوئریو مایسکیول آی کوئریو دابل کانو و در نهایت سلکت استار فرام TDL چی اسمش سوشال و در نهایت ریترن دابل کوئری. خب تمام. میاد اینجا و یه صفحه درست خواهید کرد به نام شو سوشال. خب این شو سوشاله شو سئول داره یه کپی پیست دیگه. اینجا دیگه دستتون رو افتاده تو کپی پیستی دست قشنگ میچرخه چون سلکت سوشال و چیا رو داریم بعد تلگرام اینستاگرام توییتر و فیسبوک. دیلیت داریم آپدیت نخواهیم داشت. نمیخوام آپدیتشون میخواید آپدیتشون توی بنویسید ولی خب من نمی‌نویسم چون نهایتشون که هست میکنم. خب برای رکورد و در نتیجه اینجا هم میشه تلگرام رام و اینجا میشه اینستاگرام گرام و در نهایت ایشون هم میشه توییتر فیسبوک. ایشون هم هست IMG که نمیخوایم نداریم. این هم که هست دیلیتو و این هم که هستش آپدیت که نمیخوایمش. کرییت اینجا کرییت سو نخواهد بود میشه کرییت سوشال و اینجا میشه کرییت سوشال سنتوم. بعد تو کرییت سوشال اینجا شما لطف میکنید که ایشون که شو سوشال خب یه رفرش اودیترز میذارید یه دونه داره دیلیت افتاده ازش بیرون یه سوتی داره ببینید چشه سوشال تی دی تی آر تی دی یه تی دی باز نکرد تی دی رو من اضافه بستم الان باید درست بشه. بله خب بریم تو فیلم رو باید دیلیتش هم بنویسیم و اعمالش بکنه. بریم سرچ هم بنویسیم و تمامش کنیم. سرچ هم چیز آخه ما اینجور مقاله هم نداریم ولی فقط میخوام که شما در واقع با سرچ آشنا بشین. به طور مثال من میام روی اینها در واقع روی تیم ما فقط سرچ می‌نویسم که مثلا چه میدونم تو رجعار میام میگم رو تایتل این و روی دیسکریپشنش حساس باشه که توی سرچ میکنم. خب میشه دیگه حالا سرچ رو هم براش بنویسیم. خب بریم تو فیلم بعد.